از CSS نوشتن خسته شدید؟ کلی کلاس اضافه توی HTML تون دارید که توسعهشون براتون سخت شده؟ دوست دارید خیلی وقتا از یه سری متغیرهای داینامیک توی CSS تون استفاده کنید و با استفاده از اونها استایلاتون رو بسازید؟ یه خبر خوب براتون دارم. امروز میخوام راه حل همه مشکلات رو براتون آموزش بدم. اونم چیزی نیست جز استایل کامپوننت. با من همراه باشید. خب بچه، برای یادگیری استایل کامپوننت من اول میخوام بهتون توضیح بدم که اصلا استایل کامپوننت چیه. استایل کامپوننت یک روش جدیدیه برای توسعه CSS ها و استایل هاتون. با فرق اینکه خروجی دیگه CSS و یا فایل SCSS و لس و اینا نیست. خروجی یک کامپوننت ریاکته. یعنی شما در نهایت یک کامپوننت ریاکتی دارید که پریدیفاین شده، یک سری استایل ها بهش چسبیده و بعد شما میاد از اون کامپوننت استفاده میکنید و بقیه توسعه‌تون رو ادامه میدید. حالا این چه خوبیایی داره؟ ببینید بچه ها، اولین خوبی این که داره اینه که شما نیاز نیست دیگه به اون کامپوننتتون هیچ کلاسی بدید. یعنی بدونید که هیچ کلاسی بدید اون کامپوننت ساخته شده و استایلاش هم درونش قرار گرفته. نکته دوم بحث اینه که شما داینامیک استایل میتونید درست کنید. یعنی چی؟ یعنی که میتونید از یه سری متغیرهایی که دارید مثل تم، مثل هر چیز دیگه ای، اگر این آیتم چندم بود و هر متغیری که دارید و مثل کامپوننت میتونید به استایل ها پاس بدید و بر اساس متغیرهایی که دارید اون CSS ها رو بسازید. خوبی بعدی که استایل کامپوننت داره اینه که فقط شما کافیه که استایل های استاندارد رو بنویسید. خود لایبرری میاد هندل میکنه و برای براوزرهای مختلف اینو چیکار میکنه؟ کامپتیتیو میکنه و استایل های دیگه که لازمه برای براوزرهای دیگه نوشته بشه رو براتون مینویسه. پس اینجوری کارمون خیلی راحت میشه. بریم برای پیاده سازیش. اولین نکته‌ای که داریم بچه‌ها خب اولین کاری که باید بکنیم اینه که کامپوننت رو نصب کنیم. من میام اینجا یک تب دیگه باز میکنم، yarn add و react styled component. من میخوام استایل کامپوننت رو نصب کنم. خب نصبمون که تمام شد، یک چیز دیگه لازم داریم. توی VS Code ما یک افزونه داریم به اسم styled component. این افزونه رو هم باید نصب کنید. بایدی نیست ولی خیلی کارتون رو راحت میکنه. این افزونه که مال خود شرکت استایل کامپوننت هم هست به شما کمک میکنه تا رنگ ها رو براتون مشخص میکنه، اوتو کامپلیت میاره و خیلی کار دیگه ای که کارتون رو راحت میکنه. پس اکستنشن رو هم نصب میکنید. میریم برای قدم بعدی. من توی هومم یه دکمه دارم اینجا به اسم change tab to second. بذار برم پیداش میکنم. آره، این دکمه چی بود؟ این دکمه یه دکمه معمولیه. من یه دونه کامپوننت دکمم اینجا بچه‌ها داشتم. من میخوام الان تمام این استایل رو پاک کنم و یک کامپوننت دکمه با استایل کامپوننت هم بسازم. خب دکمه‌مون چی داشت؟ ما گفتیم ایز لودینگ داشت و یه سری چیزهای دیگه. ما به اینا کاری نداریم بچه. من یک دونه فایل جدید میسازم به اسم styled button.tsx. ایمپورت میکنم styles رو from styled components بچه. خب مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی اینه که من باید یه دونه کامپوننت بسازم. پس مثل همیشه اکسپورت میکنم یه چیزی رو به اسم styled button رو. حالا اینجاست خیلی مهمه بچه. این تیکه دقیقا جایی هستش که ما تمام کار استایل کامپوننت اینجا انجام میشه. کافی بزنیم استایلد، بعد میتونید هر تگ HTML رو توش فراخوانی کنید.
مثلا میتونید از دایو استفاده کنید، میتونید از باتن استفاده کنید و هر چیزی که میخواین اون کامپوننتتون تگ پرنتش اون باشه. و ما دکمه داریم و بعد از یه تمپلیت استرینگ استفاده میکنیم بچه ها. ببینید این یه تمپلیت استرینگ، یعنی توش یه استرینگ که هر چی بخوایم میتونیم بنویسیم. از اینجا به بعد دیگه شما CSS مینویسید. ببینید چقدر باحاله. من تمام CSS هایی که توی این داشتم رو دیگه این دکمه رو نمیخوام. کافیه که بیارم اینجا و بهش پاس بدم. خب پس من الان یک کامپوننت استایل باتن دارم که نوعش دکمه است و این استایل ها رو با خودش داره. کافیه که برم توی کامپوننت باتنم و اینجا ایمپورتش کنم. ایمپورت میکنم استایل باتن رو و بعد به جای دکمه از این استفاده میکنم و دیگه من هیچ کلاس نیمی نمیخواد بهش پاس بدم بچه ها. و اینو کافیه که تکرارش کنم. خب بریم توی هوممون استفادهش کنیم. من کافیه بگم که اینو از توی کامپوننت ها برو برش دار. خب اینجا می زوم بکنم. چی شد بچه ها؟ کامپوننت من الان کامل رنگ داره. از کجا اومد؟ من این رنگ رو دادم. حالا اینجا میتونم بذارم بگم که گرین باشه اصلا. اینجا چی میشه؟ کامپوننت من سبز میشه. خب رنگ رو برمیگردم به همون آبی. خب این قسمت اولیش. پس ما الان دیگه نیازی به CSS یا SCSS نداریم. این کامپوننت ما یک سری استایل داره که به صورت استایل کامپوننت آوردیم و اینجا قرارش دادیم. خب تا اینجای کار شاید شما بگین آقا خب این فرق نداشت. اینجا یه فایل SCSS داشتیم، اینجا یه فایل کامپوننت داریم. فرقش اینه که بچه ها دیگه اولا کلاس تعطیل نمیخواد هی کلاس بدید. دوما که این کامپوننتتون هر جایی که ایمپورت بشه با استایل مخصوص خودش میاد و دیگه استایل جداگانه ایمپورت نمیشه. نکته سوم بحث داینامیک بودن قضیه هستش بچه. خب منظور من از داینامیک بودن یعنی چی؟ یعنی که من بعضی وقتا ممکنه بخوام این دکمم قرمز باشه و بعضی وقتا بخوام این دکمم آبی باشه. دو حالت قبلی که اینجا بود بعد چیکار میکردین؟ بعد استایل اینلاین مینوشتین بچه ها. استایل مساویس با بعد کالر رو میگرفتین اینجا میذاشتین. درسته؟ ولی الان شما با استفاده از استایل کامپوننت به راحتی میتونید اینو هندلش کنید. چه جوری؟ من میگم تو هومم دو تا دکمه دارم الان. یکیش رده، یکیش بلوه. خب برای رد من کافیه یه کالر به این پاس بدم بزنم رد. خب یه ارور میخورم. این به خاطر اینکه تایپش رو من وارد نکردم. من میتونم کالر رو به عنوان استرینگ و آپشنال اینجا قرار بدم و تو کامپوننت دکمم بگیرمش و فقط کافیه که اینجا به استایل کامپوننت پاسش بدم مثل یک پراپرتی. خب چجوری میتونیم ما از یک پراپرتی توی استایل کامپوننت استفاده کنیم؟ به این صورت بچه ها کافیه بیایم توی استایل و بعد توی رنگ بگیم که ما یه سری پراپس داریم. پراپس رو بیا ایمپورت کن اینجا. پراپس رو بگیر و بگو پراپس کالر اگه بود پراپس کالر، اگر نه بلو رو بذار. ما میتونیم اینجوری هم استفادهش کنیم بچه ها. اینجوری خیلی راحت تره. چی اضافه است؟ هیچ. خب ببینید الان چقدر قشنگ بدون اینکه من استایل اینلاین بدم
اگر به اینجا نگاه کنید متوجه میشید که الان این دکمه خب چی داره؟ بکگراند رد رو توی کلاس گرفته بچه. این اینلاین دیگه نیست، قشنگ خودش یه کلاس جنریت میکنه و بهش نسبت میده. تو دکمه بالایی هم همینطوره. ببینید پس چی شد؟ هر کامپوننتی با استایل خودش اومده ایمپورت شده به صورت استایل و رنگی که بهش پاس دادیم به صورت داینامیک داره میذاره و این خیلی باحاله. خیلی کار باحالی میتونید باش بکنید و کارتون رو خیلی تو CSS نوشتن راحت میکنه. یه کار باحال دیگه که میتونید بکنید اینه که میتونید اینو اکستندش کنید، یعنی از استایلی که اینجا دارید استفاده کنید، یک دکمه دیگه بسازید که همینا رو داشته باشه و یه سری چیزای اضافه تر. مثلا چی؟ من میام اینجا دوباره اینو کپی پیست میکنم ولی دیگه به این کاری ندارم. این دیگه دکمه نیست. اینجا یه پرانتز باز بسته میکنم، میذارم استایلد باتن و اینجا اسمشو میذارم bordered button. خب پس چی شد؟ من گفتم که یه bordered button دارم دیگه، هیچ کدوم از اینا رو نمیخواد بنویسم. ببین چقدر باحاله. این اکستند شده از بالایی، یعنی تمام این کلاس ها رو در خودش داره و حالا ما میایم یه سری چیز دیگه اضافه میکنیم. مثلا بوردر 1 پیکسل سالید بلک. خب بریم استفادهش کنیم. من کافیه که بیام توی هومم و یکی از اینا رو از بوردرد باتن استفاده کنم. آها پایینم تکرارش میکنم. خب اینم من از استایل باتن مستقیم میخوام استفاده کنم که فرق اینا رو بتونید راحت ببینید. پس ببینید الان بوردرد باتن من تمام خاصیت هایی که استایل باتن داشت رو داره، ولی یه چیزی هم بیشتر داره. یک بوردر هم دور تا دورش چی داره؟ اضافه کرده. پس این میشه خاصیت ارث‌پذیری توی استایل کامپوننت. حالا میخوایم بریم یکم پیشرفته ترش کنیم، یعنی میخوایم از سودو کلاس ها استفاده کنیم. چجوری؟ اچ آور بهش بدم. چجوری از افتر و بیفور استفاده کنم؟ وقتی که میخواین از یه چیزی مثل اچ آور یا افتر استفاده کنید، فقط کافی که بیاین اینجا یه اند بذارید و بعد بزنید که اچ آور، خودش هم کامل براتون میاره. مثلا میخوایم چیکارش کنیم؟ اسکیل آن اچ آور کنیم که اینجا یک ترانسفور کن به 1 و 1. الان ببینید چه اتفاقی میفته. جفتشون الان این رو دارن و وقتی اچ آور میشن اسکیل میشن. حتی میتونیم بزنیم ترانزیشن. ببینید با یه ترانزیشن خیلی قشنگ اینا چی شدن؟ اسکیل میشن و هر کاری که شما لازم دارید بکنید رو میتونید با همین اند و بعدش اون سودو کلاسی که میخواین استفاده کنید بتونید انجام بدید و به این نحو شما میتونید از هر سودو کلاسی که خواستید توی استایل کامپوننتتون استفاده کنید. یکی دیگه از قابلیت باحالش نیستت هستش، یعنی تور در تور میتونید برید به کلاس های پایین دسترسی داشته باشید. یادتونه من اینجا یه اسپن گذاشتم؟ الان کافیه که من اینا رو بذارم تو یک اسپن. ببینید سفید شد. سفید شد. چرا این اتفاق افتاد؟ چون من نیستت گفتم این دکمه هرچی که بود توش هرچی اسپن بود. حالا میتونستم اینجا بنویسم توش هرچی اسپن بود که کلاس اکتیو داشت. خب و الان بهتون اینم نشون میدم که ببینید کلاس اکتیو داشت. این چی میشه؟
سبز میشه. من الان کافیه که به اینجا بیام بدم کلاس اکتیو بچه ها، سبز شد. میبینید؟ پس به صورت نیستد شما میتونید اینجا چیکار کنید؟ برید داخل دکمه و به کلاساش و به هر چی که داره استایل. یه چیز خفن دیگه ای که استایل کامپوننت داره اینه که شما میتونید یک سری اتریبیوت رو به صورت دیفالت بهش نسبت بدید. مثلا من یه دکمه دارم که میخوام دیفالت تایپش سابمیت باشه. من اینو هی نیم تکرار کنم. اسم میذارم سابمیت باتن. خب فقط کافیه که اینجا از یه چیزی به اسم اتریبیوتس استفاده کنم که یه فانکشنی که ورودیش یه سری جیسونه. من میتونم بذارم تایپش سابمیت باشه. کافیه که من یه دکمه دیگه بیام اینجا و از سابمیت باتن رو بیام ایمپورت کنم و اینجا بذارمش. خب چیزی که شما اینجا خواهید دید اینه که من اگه تو اینسپکت برم اینجا بچه چی میبینم؟ این دکمه هیچی نداشت. این دکمه یه کالر رد داشت. این دکمه همینجور که رده تایپش هم سابمیته. یعنی تو فرم من اگه روش کلیک کنم فرم من به صورت اتوماتیک سابمیت میشه، ولی این اتریبیوت رو اینجا بهش ندادم. این کامپوننت به صورت دیفالت چون اینجا اومدیم یه سری اتریبیوت براش تعریف کردیم، به صورت دیفالت این اتریبیوت ها رو دیگه به خودش میگیره و نمیخواد ما هی بیایم هر سری این رو دیفاین کنیم توی کامپوننت و بهش نسبت بدیم که این کارمون رو خیلی خیلی راحت میکنه بچه ها. خب میخوام برم سر آخرین نکته‌ای که توی استایل کامپوننت میخوام بهتون بگم. ببینید بچه ها، استایل کامپوننت به صورت نیتیو از تم پشتیبانی میکنه. یعنی شما میتونید تم دارک و لایت درست کنید و هر جایی که از استایل کامپوننت دارین استفاده میکنید از تمی که دارید استفاده کنید. حالا چه جوری؟ میریم توی اپمون، جایی که داریم چیکار میکنیم، جایی که همیشه میایم کانتکست هامون رو تعریف میکنیم. درسته؟ البته اینجا فکر کنم من توی ایندکس طراحی کردم که فرقی هم نداره، مهم اینه که بالای اپتون باشه. من میام اینجا میگم که من یه تم دارم که یک جیسونه، توش لایت داره و دارک داره. تو هر کدوم یه سری متغیر دارم. پرایمری مساویست با مثلا 0 AB5 و اینجا پرایمری مساویست با بلو. مساوی که نداریم، بلوه. خب یه چیز دیگه هم میگم، تکست کالر توی دارک وایت، توی لایت بلکه. خب حالا ما توی استایل کامپوننت یه چیز داریم به اسم تم پرووایدر. بریم ایمپورتش کنیم. ایمپورت تم پرووایدر از استایل کامپوننت و من کافیه که تم پرووایدر رو مثل یک کانتکست باش برخورد کنم و بذارمش روی لایه بالای اپ و اینجا یک ورودی ثابت میگیره به عنوان تم که تم رو اون بالا ساختیم. حالا من هر آن چیزی که اینجا نوشته باشم رو بهش مثل یک پراپس میتونم دسترسی پیدا کنم. بریم تو دکمه ببینیم چه جوری میشه پیادهش کرد. خب بچه‌ها ببین اینجا ما یک کالر داشتیم دیگه تو اسپنمون. حالا اینم برمی‌داریم، این کالر همش وایته. من میخوام کالر رو برم چیکار کنم؟ از توی تمم استفاده کنم. حالا چه جوری؟ کافیه بیام اینجا یه دونه دلار بذارم و همون کاری که با پراپس کردیم، ولی فرقش چیه؟ اینجا میذارم پراپس دات تم. ببین بچه تم اوورد برام دات لایت دات پرایمری. خب همونجوری که میبینید رنگ عوض شد به رنگی که دقیقاً من توی ایندکس به عنوان یه تم تعریف کرده بودم. سبزه. میبینید من کافیه که بیام اینجا اینو دارکش کنم. پس دقیقاً
با استفاده از کانتکست API این خودش میره و اون تمی رو که ما پاس دادیم بهش رو برمیداره و به صورت داینامیک ما میتونیم از متغیرهاش استفاده کنیم. یه نکته کوچیک دیگه هم داره، اون هم اینه که توی استایل کامپوننت ما میتونیم چیکار کنیم؟ یه سری استایلای گلوبال رو بیایم چیکار کنیم؟ تعریف کنیم. حالا چه جوری؟ من میام تو همین index.tsx هم و اینجا میخوام یه سری استایل گلوبال تعریف کنم. خب کجا به درد میخوره؟ وقتی که ما میخوام یک فونت رو به همه چی نسبت بدیم یا به صورت داینامیک فونت رو بگیریم نسبت بدیم یا هر کار دیگه ای که به صورت گلوبال میخوایم استایل بدیم. خب استایل کامپوننت یه چیزی داره به اسم create global style. من کافیه بیام اینجا و یک متغیر درست کنم به اسم const global style و از فانکشن create global style استفاده کنم برای ساختن اونها. من میتونم بگم body font family roboto. الان من اگه اینو بزنم اینجا هیچ فرقی نمیکنه. چرا؟ چون استفادهش نکردم. من کافی بیام پایین این تمم و چیکار کنم؟ یا بالاتر از تمم، بستگی داره، ولی معمولا همینجا استفادهش میکنم. گلوبال استایل رو میدم. همونجوری که میبینید فونت من الان چی شد؟ عوض شد بچه. سان فرانسیسکو. ببینید من الان فونت کل وبسایت رو بردم روی سان فرانسیسکو و این حتی میتونه بازم داینامیک باشه. یعنی توی دارک شما یه فونت طراحی کنید، من بگم فونت مساویس با سان فرانسیسکو و اینجا فونت رو من بیام بدم ایریال و اینجا تو گلوبال استایل چون پایین تر از تم تعریف شده من میتونم بیام بگم که از این استفاده کن یا نه برو از دارک استفاده کن. ببینید دارک همینه، لایتش که کنم این عوض میشه ولی یه رفرش لازم داره چون گلوبال استایل داره جنریت میکنه. خب این بود هر چیزی که شما لازم دارید در مورد استایل کامپوننت بدونید. یعنی با دانسته هایی که الان دارید شما واقعا هیچ مشکلی برای کار با استایل کامپوننت ندارید و همه چیز رو کامل یاد گرفتید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و حتما فراموش نکنید که دکمه لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید تا آخرین ویدیوهای من رو اولین نفری باشید که دریافت میکنید. تا یه قسمت دیگه، خدا نگهدار.